با نام یاد خدا سجاد قاسمی هستم با یک ویدیو دیگر. در این آموزش قرار است بهتون یاد بدم طریق حل مشکلی دیر روشن شدن کامپیوترتون چیست و چگونه میتونیم این مشکل حل کنیم. خب در قسمت استارت منو میایین، در این قسمت نوشته میکنین کنترل پنل، در قسمت پاور آپشن در اینجا پیدا میکنین، پیر فشار میتین براتون خودش اتومات پیدا میکنه پاور آپشن و در اینجا آپشن دومیش چوز what the power button do بالایزی انتخاب میکنین و در قسمت پایین شما باید ای را آن کنین، ولی برای شما به همین شکل غیر فعال است تا زمانی که ای را ادمنستراتور نباشین این کار انجام داده نمیتونین. اگه یوزر هستین حتما باید از یوزر ادمنستراتور وارد شوین. من در قسمت چنج سیتینگ بالایزی کلیک میکنین و بعدش از شما اجازه میخواه یس میگین و بعدا ای را آن میکنین، تورن آن فاست استارت بریک. این را اگه متنش هم شما در پایین بخونین به این معنی است مگه این کمک میکنه شما را کامپیوتر زودتر روشن شوه. این را انتخاب میکنین سیف چنج و بعدش اگه بار کامپیوتر نیاز به استارت هم ندارین، هر زمان کامپیوترتان خاموش کنین دوباره روشن کنین با مراتب نسبت به دفعه قبل بیشتر با صورت زودتر روشن میشه. اگر از همچین ویدیوی دوست دارین حتما با لایک و کامنت از ما حمایت کنین و این ویدیو را به دوستانتان بفرستین تا دوستانتان اگر نمیدونه این ترفند حتما یاد بگیره و همچنان با اگر تازه به کانال ما پیوستین حتما کانال را سابسکرایب کنین تا از ویدیوهای بعدی ما آگاه شوین. تا ویدیوی بعد بدرود.